یا معنویت؟ این راه رو انتخاب کنم یا این راه؟ کدوم راه حقیقیه؟ همواره ما رو توی یه دوراهی گذاشتن که یا باید پول رو انتخاب کنی یا معنویت رو. امروز میخوام رابطه بین پول و معنویت رو بهت نشون بدم و 2 نکته طلایی در مورد ثروت بهت بگم. حتما با من همراه باش. همه ما آدم ها یک میل طبیعی به ثروتمند شدن داریم، ولی چون یک دوره کلی تلاش کردیم و نتونستیم به اون موفقیت برسیم و نتونستیم اون راه و اصول درست ثروت رو پیدا کنیم، بعد از یک مدتی تلاش سرخورده شدیم، افسرده شدیم و گفتیم که ثروت به دست آوردنش کار راحتی نیست و به همین دلیل برای اینکه یه مسکن به خودمون تزریق کنیم رفتیم دنبال معنویت. این مسئله از دیرباز وجود داشته و همینطور نسل به نسل به بچه ها و نوه های خودشون که ماها باشیم منتقل شده و باعث شده که ما فکر کنیم یا باید راه پول رو انتخاب کنیم و ثروت یا راه معنویت و به قول خودمون انسانیت، و هیچ وقت یک نقطه تلاقی بین اینها پیدا نکردیم. اما سوال اساسی اینه که آیا اینها هیچ نقطه مشترکی ندارن؟ من میخوام امروز بهت بگم که جایی هست که اینها با هم دیگه دیدار میکنن و ترکیب میشن، مادیات و معنویت و ثروت رو تشکیل میدن. ثروت از هر لحاظی، ثروتی که در شادی، ثروتی که در سلامتی، ثروتی که در بخشش، مهربانی، عشق وجود داره، حاصل ترکیب معنویت و مادیات. اگر تو آدمی باشی که از لحاظ مادیات ضعیف باشی، هیچ وقت آدم معنوی هم نخواهی بود. پس این نکته مهمه که ما بتونیم باورهایی که از دیرباز به ما تحمیل شده اونها رو ببینیم، شناسایی کنیم و رفعشون کنیم. در خیلی از سریال‌های تلویزیونی به ما نشون داده شده که آدم‌های پولدار آدم‌هایی هستن که خیلی مشکل دارن، یا قاچاقچی و دزدن، یا در روابط خانوادگیشون دچار اشکال هستن و ما به خاطر اینکه نتونسته بودیم به اون ثروت و مادیاتی که دلمون میخواسته برسیم خودمون رو قانع میکردیم که قطعاً آدم‌های ثروتمند اونطورین و توجیهی بود برای اینکه دنبال ثروت نریم. امروز بهت میگم که بین ثروت مادی و ثروت معنوی از لحاظ جایگاهی هیچ تفاوتی وجود نداره و یک انسان کامل باید در هر دو بعد خودش رو بپرورونه و این نیاز یک انسان کامله. و اگر تو بخش مادی خودت رو ارتقا ندی، هیچ وقت از نظر تکامل به اون درجه و جایگاهی که باید برسی نرسیدی. حالا نکته مهم چیه که باید همه ما بدونیم؟ اینکه باورهای محدود کننده خودمون رو بشناسیم، باورهای محدود کننده و موانع. بیاییم با هم دیگه یه تمرین بکنیم. من 3 سوال از شما میپرسم و اگر که جواب شما مثل من مثبت بود دستتون رو ببرید بالا و اگر که جواب منفی بود دستتون رو نگه دارید پایین. اگر که به این اعتقاد دارید که در بین آدم‌های ثروتمند ممکنه آدم‌های بدی هم وجود داره، دستتون رو ببرید بالا. اگر که به این اعتقاد دارید که در بین آدم‌های متوسط و معمولی هم ممکنه آدم‌های بدی وجود داشته باشن، دستتون رو ببرید بالا. اگر به این اعتقاد دارید که در بین آدم‌های فقیر و ضعیف هم آدم‌های بد وجود داره، دستتون رو ببرید بالا. من احتمال میدم که شما هم مثل من در
هر 3 مورد دستتون رو بردید بالا. پس رابطه ثروت و آدم خوب بودن اینجا کجاست؟ این اشتباهه که ما میگیم ثروتمندا اینطورین، ثروتمندا اینطورین. این برچسب زدن‌های ذهنی مانع این میشه که ما اصلا به ثروت فکر بکنیم و ناخودآگاه مانع این میشه که اصلا به ثروت برسیم. تو اگر به این باور داشته باشی که ثروتمندا آدمای خوبی نیستن، هیچ وقت رنگ ثروت رو نمیبینی. پس به این آگاه باش و باورت رو آگاهانه تغییر بده. نکته طلایی ثروت که 2 مورد هست رو هم باهات به اشتراک بذارم. اول، شما تبدیل به چیزی میشید که بیشتر اوقات به اون فکر میکنید. شما تبدیل به چیزی میشید که بیشتر اوقات به اون فکر میکنید و عمیقا به اون باور دارید. حالا این مسئله رو خیلیا میشنون و فکر میکنن گوش کنید، فکر میکنن که دارن به خواسته هاشون فکر میکنن و توجهشون روی خواسته هاشونه، در حالی که باید دقت کنید ما 2 تا مسئله داریم: توجه به خواسته ها و توجه به ناخواسته ها. آیا شما اکثر طول روزتون توجهتون به خواسته هاتونه یا توجهتون به ناخواسته هاتون؟ اگر شما بیشتر طول روزتون به ناخواسته هاتون دارید فکر میکنید، پس قطعاً زندگیتون بر اساس ناخواسته هاتون شکل میگیره. من از کجا بفهمم که دارم به ناخواسته هام فکر میکنم؟ توی سری ویدیوهای ذهن که در پلیلیست ذهن هست و ذهن آگاهی به شدت توصیه میکنم که حتما این سری رو ببینید، برای اینکه آگاه تر بشید به فعل و انفعالات ذهنی و سکوت ذهنی رو تجربه کنید. خیلی توضیح دادم در این مورد. سریال ذهن آگاهی بی‌نظیره، نه به خاطر اینکه من درستش کردم، به خاطر اینکه حاصل مدت‌ها تحقیق من، مدت‌ها تلاش و مطالعه و شاگردی من در مورد ذهن و هر روز دارم بیشتر در موردش یاد میگیرم. پس حتما به صورت تکمیلی اون سریال رو اگر ندیدید دوباره نگاهش کنید. خب برگردیم به موضوع خودمون. من خیلی وقتها اگر تفاوت بین توجه به خواسته و ناخواسته رو ندونم، فکر میکنم که دارم به خواسته هم فکر میکنم. چطور؟ مثال میزنم. من خیلی وقتا به جای اینکه به ثروت فکر کنم، به ترس از فقر فکر میکنم. نکنه که من پولدار نشم. بعد با خودم فکر میکنم من دارم به پول هر روز فکر میکنم. یا اینکه خیلی از آدما انقدر مراقب سلامتیشون هستن به خاطر ترس از بیمار شدن، بعد بیمار میشن و میگن ای وای من که همیشه حواسم هست که سالم باشم و مراقب سلامتیم باشم، چرا من بیمار شدم؟ دقیقاً به خاطر اینکه تو ترس از بیماری داری. میبینی چقدر این مسئله مهمه؟ توجه به ناخواسته ها و این مسئله ویرانگره. 2 تا جمله رو با هم دیگه نگاه کنیم. من بسیار ثروتمند هستم. جمله دوم، من نمیخوام فقیر باشم. جمله اول تمرکزش روی خواسته است و جمله دوم تمرکزش روی ناخواسته است. تفاوت این 2 تا رو درک کنید و با آگاه بودن به قالب افکار و ذهنتون ببینید که در طول روز دارید به چه چیزهایی فکر میکنید. موضوع دوم و نکته دوم، تحسین کنید زیبایی ها رو. تحسین کنید زیبایی ها رو. عادت کنید وقتی چیز زیبایی رو میبینید، وقتی چیز با ارزشی رو میبینید، وقتی چیز خوبی رو میبینید، رابطه خوبی رو میبینید، تحسینش کنید و خوشحال باشید حتی اگر مال شما نیست. وقتی ذهن ما عادت میکنه به ستایش زیبایی ها، به ستایش ثروت، در زندگی ما اونها تکرار میشه. زندگی ما حاصل تکرار لذت هایی است که ما از اونها لذت میبریم. و یک سری قوانین معنوی وجود داره در مورد پول که من سعی میکنم
این قوانین معنوی پول رو در سری آینده حتما برای شما به تصویر بکشم، اما قبل از اون توصیه میکنم که مفهوم جذب و قانون جذب رو که براتون توی این ویدیو توضیح دادم حتما نگاه کنید، چون به شدت روی درک شما از مفهوم پول و ثروت کمک میکنه و آگاهی شما رو بالا میبره.